بسم الله الرحمن الرحیم به چینل مکنیت با ما سمیم الاسمان خوش آمدید. امروز می خواهیم یک سلسله جدید از درس های خدا به نام Doing Math with Python آغاز کنیم و در این کتاب شما چیزای زیادی رو یاد می گیرین، شما یاد می گیرین که چونه پرابلم ها یا مسائل ریاضی تانه با استفاده از زبان پایتون حل کنین، چگونه میتونین که از منطق ریاضیات در پایتون استفاده کنین و در کل چگونه میتونین که ریاضیات در برنامه نویسی استفاده کنین که انشالله که بسیار مفید برای شما واقعی خواهد شد. من سمیع الله عثمان هستم، فارغ التحصیل از پنزه ریاضیات پنتون کابل. در نخست جا داره که یک تشکری بسیار خاص داشته باشم از پنتون کابل، از پنزه ریاضیات، مخصوصا از استادان بزرگوار پنزه ریاضیات، از استاد خالق داد فیرسکویی که زحمات بیشماری بالای مسئولین خود متحمل میشن و زحمات زیادی میکشن. تشکر از همگیتون. در نخست باید بگویم که کیها نیاز دارن که کتاب بخوانن. بر پروگرامرها واضح است که پروگرامینگ بدون دانش ریاضیات ناقص است و بر ریاضیدانها هم کاملا واضح است که ریاضیات نیاز جدی به کامپیوتر و برنامه نویسی دارند. پس هر دو طبقه نیاز دارند که کتاب و این ویدیو را تعقیب کنند و شما با تعقیب ویدیوها همزمان هم برنامه نویسی و هم ریاضیات یاد میگیرین. اگر شما یک پروگرامر هستین، این کتاب و این ویدیوها برای شما یاد میده که چگونه مسائل خود حل کنین و برای شما منطق ریاضیات یاد میده و منطق شما را قوی تر میسازه. شما میدونید که برنامه نویس ها نمیتونن که از ریاضیات فرار کنن، پس نیاز است که حتما ریاضیات یاد بگیرن و این بهترین فرصت برای شما است که بتونین ریاضیات یاد بگیرین. اگر شما یک ریاضیدان هستین، به خوبی درک میکنید که چقدر برنامه نویسی بر حل مسائل ریاضی کمک میکنه و مسائلی هستند که فقط قابل حل با کامپیوترها هستند، یا ساده‌تر میتونم بگم که تنها راه حل قابل قبول بر او مسائل کامپیوترها هستند و کامپیوترها تنها وسایلی هستند که میتونن با دقت لازم، با سرعت لازم مسائل ما را حل کنند. پس ما نیاز جدی برای برنامه نویسی داریم و من حیث یک ریاضیدان برای شما جدا نیره پیشنهاد میکنم که حتما یک زبان برنامه نویسی را یاد بگیرید و بهترین زبان برنامه نویسی به خاطر ریاضیات مطمئنن که پایتون است. پایتون را حتما و حتما یاد بگیرید. و اگر شما جدیدن آغاز کردین، تازه کار هستین، از این دیگه چی بهتر؟ شما همزمان هم برنامه نویسی رو یاد میگیرین و هم ریاضیات یاد میگیرین و این یک تیر و دو نشان برای شما خود بود و بیشتر و بیشتر از هر چیز دیگه برای شما این مفید است. و در خبرهای جدید میدانین که پایتون در امروز در صدر جدول بهترین پروگرام زبان برنامه نویسی دنیا قرار گرفته. من از گوگل هم پرسان کردم که کدام زبان برنامه نویسی بهترین زبان برنامه نویسی در سال 2020 است و نتیجه از این مطمئنن که پایتون است. پایتون محبوب ترین زبان برنامه نویسی دنیا، کاراترین زبان برنامه نویسی دنیا و ساده ترین زبان برنامه نویسی دنیا است و مطمئنن که باید در صدر جدول هم باشه. چرا باید پایتون در جدول بهترین زبان برنامه نویسی دنیا در اول نباشه و 33.23% پایتون پوره کرده، در حالی که جاوا فقط 16% این جدول پوره کرده، یعنی که یک فاصله بسیار زیادی از پایتون داره و پایتون در صدر جدول است، او را با تفاوت بسیار زیاده و این آمار تا در سال 2019 در نوامبر 2019 منتشر شده که پایتون در جمله بهترین زبان برنامه نویسی دنیا قرار میگیره. و بهترین زبان برنامه نویسی دنیا به خاطر ریاضیات هم پایتون است، چون ما با پایتون میتونیم دیتا ساینس کار کنیم، ماشین لرنینگ کار کنیم و این خاصیت ها باعث میشه که برنامه نویس ها بیشتر ترغیب شوند تا ریاضیات یاد بگیرن و ریاضیدان ها بیشتر ترغیب میشن که برنامه نویسی یاد بگیرن. انشالله که من ویدیوهای دیتا ساینس هم اگر تانستم تا وقت خودم بیشتر یاد بگیرم بر شما تایید خود کردم و شما خود دیدین که چقدر پایتون با دیتا ساینس اما هنگ کار میکنه و چقدر قابلیت های زیادی پایتون داره. رفرنس به خاطر از این ویدیو ما کتاب Doing Math with Python است که من پوشت بر شما در این سلاید نشان دادم و کتاب Doing Math with Python بهترین رفرنس به خاطر ویدیو است. از میان چندین کتاب دیگه من این کتاب انتخاب کردم و مطمئنم که بهترین انتخاب خود بود. من لینک کتاب در پایین ویدیو قرار میتم.
شما حتما کتاب دانلود کنین و پا به پای ما همه قسمی که ما آموزش روز به روز در چینل خود اپلود میکنیم، شما به می شکل کتاب هم روز به روز بخونین و تعقیب کنین و به این شکل شما بیشتر از هر کس دیگه و بیشتر از هر زمان دیگه پایتون یاد خود گرفتین. تشکر از اینکه با ما هستین، با ما باشین و بیشتر یاد بگیرین.